گفت پسرک چوپان در کش و قوس بلوغ در تنهایی کوهستان به کشف بدن خود مشغول است. تنی به رود زده است و برهنه و برشته آفتاب در پناه سایه درختی خود را می کاود، بی هیچ تجربه ای از پیش و اندکی بعد رعشه هایی در تن چیزی نو را به او می آموزد که او تشنه تکرار آن خواهد شد. تجربه های ما از ناب عشق چه بسیار شبیهند به خود ارضایی چوپان در مرز بلوغ که هیچ نمی داند از پریوشان نشسته بر لب حوضهای بلورین و بلورهای شراب و شبهای ناب و در هم تنیدنهای پرپیچ و تاب و حال خراب و آه که پسرک چوپان چه بی تجربه است و چه سرخوش از آن دعشه های خدازار دهنده و خوشایند نخستین تجربه چیزی تازه. و گوسفندانی در آن پیرامون به چرا مشغولند، علف می خورند و شیر و پشم و گوشت می دهند و گرگ هایی در پس صخره هایی پرت و دور افتاده و نزدیک و هوشیاری خواب آلوده سگ ها و پسرک چوپان رنگ های پیرامون را شفافتر می بینند. پرنده بیان که بالی به جنبانت در آسمان شناور است و آسمان تا دلت بخواهد آبی و هستی در گل نیستی متبلور می شد هر لحظه دوباره و هزار باره به نیروی عشق و حال همه چیز نو می شد به فیض قدرت آگاهی ناب. پسرک چوپان کرختی بعد از آن حس نو را تجربه می کند، لمیده در زیر سایه همان درخت با پارگیوه هایی که زیر سر نهاده است. سرم را به زیر انداختم و گفتم خداوند شبان من است، چوپان من است، باز هم با من از آن پسرک چوپان بگو. گفت چوپانت را دوست داری؟ گفتم من فقط چریدم، علف را جان کردم، او مرا به سبززارها میبرد و زمستانها مرا سیر میکند، گرگها را از من دور میکند، شیر مرا میدوشد و مرا سر میبرد و پشم مرا به دوک میکشد. گفت چوپانت را دوست داری؟ گفتم گاهی برای ما نی میزند، گاهی آواز میخواند، گاهی شاد است، گاهی غمگین است، گاهی گرسنه پا به پای ما می آید و با چوب دستی ما را می نوازد. گفت چوپانت را دوست داری؟ گفتم گوسفندی چه می داند دوست داشتن یعنی چه؟ من آمدم علف را تبدیل به جان کنم. گفت آماده شو تا تو را چوپان کنم. گفتم که هستی تو؟ گرگی در پس صخره ها یا آن پرنده که در آسمان بال نمی زند؟ سگی خواب‌آلوده یا آبی لایتناهی آسمان؟ نیروی عشق یا گوهر آگاهی؟ کدامی تو؟ به من نزدیک شد، محکم گلویم را گرفت، نفسم بند آمد، رهایم کرد و گفت من حد میان دو نفسم، حد میان بودن و نبودن، حدی میان بودن و جور دیگری بودن، من جور دیگری بودنم. گفتم تو چوپانی؟ گفت من خدای چوپانانم. گفتم خدای من چوپان من است. گفت من خدای خدایان تو هم. گفتم خدای خدایان یعنی چه؟ گفت یعنی آنچه که هرگز ندانسته ای، من آن نفسم که در نی چوپان تو دمیده می شود، آن بادم در زیر بالهای آن پرنده که بالی نمی جنباند، شکاف صخره گرگ ها، لذت خواب آلودگی هم، آبی بیرنگی ها، من
جوهر عشقم، گوهر ساز آگاهی. چنان که علف را جان می کنی، من جان را جانان می کنم. آماده شو تا تو را چوپان کنم. بی اختیار گفتم آمادم. گفت به یاد بیاور، و من به گفتن او در گردابی از خاطرات چرخیدم. گفت از ابتدای ابتدا بگو، از آنجا که به یاد داری، از شادی ها بگو، از غم ها، از اولین نشترهای زندگی، از رگ بریدگی ها، از مرهم ها بگو، از درد ها، درمان ها، کفر ها، ایمان ها بگو. گفتم چرا؟ گفت تو اعتراف کن، تو بگو، تو به یاد آور تا من بسوزانم و من اعتراف کنم.